نمیدونم چجوری باید بهت بگم که باور کنی که چیزی که میخوام امروز بهت بگم قراره 90% مشکلاتتو حل بکنه. اما بذار قبلش یه چیزی ازت بپرسم. واقعا میخوای مشکلت حل بشه؟ تا حالا بهش فکر کردی؟ خیلی اولش میگن آره دیوونه شدی؟ اما اونا عاشق مشکلاتشونن. آره شاید به خاطر این حرف ازم متنفر بشی، اما با خودت رو راست باش. یکم بهش فکر کن. خودت خیلی وقتا میدونی که چیکار باید بکنی، ولی یا حوصله نداری یا راحتت کنم. تو به مشکلاتت عادت کردی. راستش حتی بهشون افتخار میکنی. خیلی جاها میشینی و فاز قربانی میگیری و همه نگاه رو به خودت جذب میکنی. اما محض اطلاعات از کسی که خودش اینجوری بوده یه نصیحت، این جواب نمیده. ببین شاید چند بار یا چند سال جواب بده، ولی آخر سر آدم رو خسته میکنی. حالا بریم سر اصل مطلب. کاری که باید بکنی که مشکلاتت حل بشه، که کارا برات راحت بشه، که بتونی یکم از اون اهدافی هست که چند وقت یه بار میری توی دفتری مینویسیشون، میگی میخوام این کارو بکنم، به این برسم، به اون برسم، بعد میذاری کنار، میخوام یه کاری کنی که یه خورده بتونی به اون اهدافت برسی. خیلی ساده است. البته نه، اشتباه میگم. خیلی ساده نیست. باید ذهنتو خلوت کنی. حالا چجوری؟ خیلی سخته، اما شدنیه. من تونستم، خیلی های دیگه تونستن، تو هم میتونی. ببین اولش بیا از اینجا شروع کنیم که تو شاید اصلا ندونی یا شاید اصلا به نظرت مهم نباشه که افکار خیلی زیادی هر لحظه داره از ذهن تو عبور میکنه و چه تأثیری داره رو ذهن تو میذاره و روی کاری که هر روز داری انجام میدی و بیشتر این افکار منفیه و عموما در مورد شخص خودته. مهمترین چیز اینه که بدونی هر لحظه این توانایی رو داری که 1 درجه خوشحالتر یا 1 درجه ناراحتتر از چیزی باشی که هستی و اینم همش دست خودته. تو میتونی جنس فکرتو خودت انتخاب کنی و تا آخر روز نتیجه اونو ببینی. ببین یه چیزی که خیلی مهمه و باید بدونیش اینه که اصلا نباید ازشون فرار کنی. بیشتر مردم سعی میکنن سر خودشون با یه چیز دیگه گرم کنن. یه فکر منفی که میاد رو سرشون سعی کنن فکر کنن نه مثلا اینجوری نیستش. ولی نه، چرا اصلا اینجوری فکر کنی؟ بیا یه کار دیگه بکن، یه کار باحال‌تر. یه کاری که یکی به من یاد داد و واقعا به من کمک کرد. بیا از بیرون، از بالا سر، انگار بالا سر خودت وایسادی، بالا سر فکرت، از بیرون نگاهشون کن. بهشون اجازه بده از کنار تو رد بشن، مثل یه ماشین. اصلا تصور کن یه جاده است، مغز تو یه جاده است، داره یه سری افکار مثل ماشین همینجوری میره میاد. تو از اون بالای جاده فقط بهشون نگاه کن. تو نه لازمه سوارشون بشی، نه لازمه بهشون علامت بدی که بزنن کنار. نه، فقط میبینی خوشت نیامده، بهشون از بالا نگاه میکنی و اجازه میدی رد بشه. و بهت قول میدم اگه فقط اجازه بدی رد بشه، نه بهش فکر کنی، نه یه کاری کنی بره رو مخت، فقط بگی که وای چی کار کنم به این فکر نکنم، چی کار کنم فکر نکنم، که دقیقاً میخوام بهت بگم برعکس این همیشه اتفاق میفته. فقط اگه بذاری رد بشه میبینی که رد میشه و تموم میشه این داستان. ببین شاید اولش به نظرت مسخره بیاد، خب چون من خودم این تکنیک رو امتحان کردم و به نظر خودم اولش خیلی مسخره اومد وقتی که یه روانشناس این حرف رو به من زد، ولی واقعیت اینه که ببین واقعا جواب داد و برای شخصی مثل خود من که فکر کنم مثل همه آدمای دیگه مدام دارم فکر میکنم، مدام افکار مختلف میگم، بیشترش منفی، چیکار کردم چیکار نکردم، کاش اینجوری بودم، کاش این کارو کرده بودم چند سال پیش اونجوری کرده بودم، اگه اونجوری بود الان اینجوری میشد. خلاصه 1000 تا داستان دیگه که باید بگم ببین یه کار مسخره است، تهش اینو بهت بگم، ولی اگه انجامش بدی یه مرحله خیلی زیاد و جلو رفتی. چون فقط اگه این فکر را از سرت بیاد و تو سرت نمونه، تو ذهنت نمونه و رد بشه، تو کلی جلو رفتی، کلی برد کردی. چون تمام این چیزا که باعث میشه ما آخر روز خسته بشیم، از اول روز با استرس و دلهوره و یه حال بدی اصلا بیدار شی، فقط همین فکرایی که میاد رو سرت بهش فکر میکنی وای دیدی چی شد، اگه 10 سال پیش این کارو نکرده بودم الان اینو داشتم. چرا اصلا تو باید بهش فکر کنی؟ اوکی بذار این فکر بیاد، این فکر 10 ساله هر دفعه میاد، هی میاد، هر روز میاد، یه روز در میون میاد، ولی ببین تو اگه دیگه بذاریش کنار، دیگه یه جایی به بعد دیگه نمیاد. بهت قول میدم، امتحانش کردم، خیلی جواب میده، مطمئن باش.
ببین یکی دیگه از راهایی که خیلی کمکمون میکنه که باعث بشه به افکار خودمون تسلط پیدا کنیم در واقع همون مدیتیشن و ذهن آگاهی و اینجور چیزاست که بازم اونم میگم احتمالا میگی ای بابا دوباره همون حرفا. آره من خودم 1000 بار گفتم، ولی ببین یه چیزی بهت بگم، میری میای آخر سر میبینی راه حل تمام مشکلات همونیه که از اول بهت گفتن ولی گوش نکردی. همونه. ببین فقط و فقط باید به خودت رجوع کنی و باید ساده ترین کار، یعنی به خودت تسلط پیدا کنی، به افکار تسلط پیدا کنی، انقدر خودتو در واقع بشناسی که بتونی خودآگاهی کامل داشته باشی، ذهن آگاهی کامل که بتونی به هر چیزی که میخوای با این قضیه برسی. ته تهش فقط و فقط خودتی. اینو همیشه به ما گفتن و ما همیشه خدا گوش نکردیم. یکی دیگه از چیزایی که خیلی باعث شلوغی ذهنمون میشه، باعث برهم زدن و آرامشمون میشه، میدونی چیه؟ استفاده بی‌رویه از تلویزیون، موبایل، هر چیزی که تو بدون اینکه بدونی چه جوری ازش استفاده کنی ساعت‌ها تایم تو براش بذاری، بدون اینکه بدونی تو اصلا چی داری میبینی، برات مفید هست مفید نیست. ببین باید بدونی که برای رسیدن به هر چیزی باید بهش تسلط پیدا کنی. تو باید به زمانت، به افکارت، به همه چی تسلط پیدا کنی تا بتونی به اهدافت برسی. ویلیام پن، فیلسوف معروف انگلیسی، میگه که زمان چیزیه که بیشتر از همه به دنبالش هستیم اما بدترین استفاده ها رو از اون میکنیم. نمیم دقت کردی یا نشد واسات مهم نباشه چند ساعتی رو مبل نشستی بدون انتخاب کانال تلویزیون رو بالا پایین میکنی، یه چیزی رو داری میبینی یا اصلا میدونی چیه داری یه کار دیگه انجام میدی، ولی اون صدا ناخودآگاه وارد ذهن تو میشه خودت میگه خب اوکی این حرفش تو ممکنه منطقی باشه ممکنه اشتباه باشه، اما یه چیز بهت بگم بارها واسه خودم هم پیش اومده یه تبلیغی خیلی زیاد پخش شده، یکی دیگه داشته اخبار رو میدیده، اما ناخودآگاه دفعه 10 دفعه 20 ناخودآگاه که اونو دوباره شنیدم میدونی چی شد؟ من اونو کامل حفظ بودم. خب حالا این 2 نکته منفی و مثبت داره و نکته مثبتش اینه که تو حتی اگه حواست هم نباشه با تکرار یه سری چیزای خوب میتونی کاملا بهشون آگاه بشی، حتی اگه اون تکرار کاملا غیر آگاهانه باشه. حالا یکی از راهکارهایی که تو میتونی با آرامش بیشتری فکر کنی و تمرکز کنی چیه؟ اینه که لول دوپامین تو پایین بیاری. چون تو وقتی که چیزایی که تو ذهنته، چیزایی که تو نمیخوای، تو نمیتونی رو اون چیزایی که میخوای تمرکز کنی. حالا لول دوپامین چیه؟ لول دوپامین در واقع هورمون شادی و خوشحالیه. در واقع همون هورمونیه که تو بدن ما هست. اما همین هورمون به واسطه بعضی عادت‌ها میتونه منجر به اعتیاد بشه. شبیه دیدن ساعت‌های مکرر اینستاگرام در روز بدون اینکه تو اصلا بدونی چی میخوای. تو یه فیلم 10 ثانیه‌ای رو میبینی، لول دوپامینت سری میره بالا. انقدر سریع اتفاق میفته که تو برای اینکه دوباره به اون سطح دوپامین برسی دوباره میخوای اینو ببینی. بارها میبینی و این خودش باعث یه نوع اعتیاد میشه. حتی یه سری آدما هستن که بدون دیدن چندین ساعت اینستاگرام و چرخیدن نمیتونن بخوابن، اما دلیلشون نمیدونن، فکر میکنن فقط اونا خوابشون نمیبره. وقتی هم که صبح بیدار میشن چیکار میکنن؟ دوباره باید اونو ببینن، چون بدون اون نمیتونن تمرکز کنن. اونا دوباره دنبال دوپامین میگردن، پس باز چیکار میکنن؟ دیدن چیزهای بیهوده، تکرار مکرر. و واقعا این خیلی عجیب هم نیست که با این حجم از اخبار و اتفاقات خیلی بیهوده تو نمیتونی لحظه تمرکز داشته باشی. حالا تو این قسمت میخوایم با هم تمرین کنیم که برای خلوت کردن ذهنمون، تسلط به افکارمون چه چیزایی باید انجام بدیم. بهتره ساعتهای اولیه روز بلند شی. حالت اون موقع بهتره. میخوای قبول کن، میخوای نکن. دنبال یه چیز خیلی آرامش بخش تو خونه باش. رو اطراف خودت تمرکز کن. چه چیزی رو تو این خونه دوست داری؟ چه چیزی بود که همیشه دوست داشتی داشته باشی و الان جلوی چشته؟ بابتش سپاسگزار باش. برو بیرون، برو تو طبیعت، راه رفتن سر کار، خرید، مسیری که داری میری ورزش کنی. ببین یه جوری نگاش کن که هیچ وقت نگاه نکرده بودی. به درختا، گلا، ماشینا، آدما، چیزایی که هر روز تو مسیرت بودن و تو فقط سرت پایین بوده و رد می شدی. سرتو بیار بالا، نگاه کن
و مطمئنم چیزایی میبینی که تا حالا بهش دقت نکرده بودی. با این موضوع تمرین کن تا تمرکز خودت رو بیشتر بکنی. این چیزی که من خودم تمرینش کردم. در واقع یه نوع آمادگی برای مدیتیشنه. چیزی که من یاد گرفتم و انجامش دادم. این کم کم باعث میشه هر کاری که میخوای انجام بدی تو اون لحظه به محیط خودت تمرکز بیشتری داشته باشی و با تمرکز خیلی خیلی با کیفیت تر میتونی اون کار رو انجام بدی. ببین بعضی وقتا مثل یه بچه نگاه کن. دیدی اولین بار که یه بچه به صورت تو نگاه میکنه یا یه چیز جدید بهش میدی چقدر براش عجیبه، بالا پایینش میکنه این ور اون ور، یا وقتی داره صورت تو رو میبینه با دست لمس میکنه، چشماتو میبینه، ممکنه حتی یه سری لکه‌هایی رو صورت تو بهت نشون بده یا بگه که تو اصلا واقعا ندیده باشی یا بهش فکر نکرده باشی. این یعنی یه نگاه عمقی و با تمرکز روی چیزی. ببین یا مثلا برو به برگای درختا، به هر چیزی که تو ذهنت میرسه نگاه کن و با دقت و تمرکز همه چیزشو، پشتشو، بالاشو، پایینشو، داخلشو، حتی پارش کن، بوش کن و لمسش کن. باورت نمیشه که تمرکز کردن روی یه چیز کوچیکی چقدر به تو کمک میکنه که بتونی روی چیزهای بزرگتر و هر چیزی که اصلا داخل مغزته بتونی تمرکز پیدا کنی. اینا همه یه سری آمادگیه برای اینکه تو بتونی اون کاری که میخوای انجام بدی و واقعا هم از انجامش لذت میبری. بهت قول میدم تجربه واقعا جالبیه. من خودم این تجربه رو با پسرم داشتم و واقعا باید بگم خیلی جالب بود. ما آدم بزرگا باید یاد بگیریم هر چند وقت یه بار بچه بشیم، کوچیک بشیم، مثل بچه ها نگاه کنیم، کنجکاوی بچه ها رو داشته باشیم. یعنی اگه بهتون بگم که شاید اونها حتی تو مدیتیشن از ما خیلی ماهرتر باشن، چون این توانایی رو دارن که روی کنجکاوی در یه لحظه خاص روی موضوع خاص جوری تمرکز کنن که انگار هیچ چیزی در اطرافشون وجود نداره. پس بعضی وقتا بچه شید، یه بچه خوشحال با کنجکاوی بدون فکر، آزاد از هر مسئله و استرس بشین و روی یه کار کوچولویی که داری انجام میدی تمرکز کن و از اون لحظه لذت ببر. اینا همه یه قدم‌های خیلی کوچیک برای اینه که تو بتونی ذهنتو خلوت کنی و با تمرکز روی همین چیز خیلی کوچیک تو کم کم یاد میگیری که مدیتیشن رو انجام بدی. تو کم کم یاد میگیری که روی ذهن خودت آگاه بشی. تمام این چیزهای به ظاهر کوچیک و به ظاهر معمولی باعث میشه که تو به اون چیز بزرگی که تو ذهنته دسترسی پیدا کنی. شاید برات جالب باشه، چون با این چیز خیلی کوچولو باعث میشه اون چیز خیلی بزرگ کم کم به یه چیز خیلی کوچیک و کاملا در دسترس تو تبدیل بشه. یکی از چیزایی که خیلی برای بعضی از ما آدما مهم و چالش برانگیزه کمالگرا بودنه. اینکه خوبه یا بده. میخوام دفعه بعدی کامل راجبش صحبت بکنم.